گجت های 2024 که حتی فکرش هم نمی. آماده شو برای سفر به آینده با این وسایل عجیب و خفن. یه ابزار پیشرفته است که به کاربر اجازه میده با محیط‌های مجازی به طور طبیعی و بصری تعامل داشته باشه. از ویژگی‌هاش: 1. ایجاد تصاویر سه‌بعدی با نور لیزر و امکان مشاهده از زوایای مختلف. 2. ردیابی حرکات ما برای تجربه طبیعی و بصری از تعامل با اشیای مجازی. 3. به ما احساس واقعی تری از تعامل با محیط دیجیتال میده که میتونه مثل ویبره باشه. و 4. سازگاری با نرم افزارهای طراحی مدل سازی سه‌بعدی برای استفاده طراحانه. از کاربردهاش هم میشه به کمک به طراحا برای خلق مدل‌های سه‌بعدی و ویرایششون. 2. تو آموزش‌های تخصصی به دانش آموزا کمک میکنه تا مفاهیم پیچیده رو توی یک محیط بصری درک کنن. 3. به ایجاد بازی‌های ویدیویی تعاملی کمک میکنه که در اون کاربر میتونه با محیط‌ها به طور طبیعی تعامل داشته باشه. 4. تو برنامه‌ریزی و شبیه‌سازی عمل‌های جراحی به جراحا کمک میکنه و دید بهتری از ساختارهای آناتومیک ارائه میده. و 5. تو نمایشگاه‌ها به عنوان ابزار تبلیغاتی جذاب عمل میکنه. از انواع قلم‌ها میشه به قلم‌های سه‌بعدی که برای کشیدن اشیاء فیزیکی با استفاده از پلاستیک ذوب شده، 2 قلم‌های هولوگرافیک حرفه‌ای که برای محیط‌های صنعتی و حرفه‌ایه، و 3 قلم‌های واقعیت افزوده که برای ترسیم و ویرایش اشیاء مجازی تو دنیای واقعیه. از برندهای معروفش میشه به سرفیس پن مایکروسافت اشاره کرد که قابلیت هولوگرافیک داره، به قلم‌های وکم که برای طراحا و هنرمندانه، به قلم‌های HP که برای تبلت‌ها و لپتاپ‌ها، به قلم‌های سیدودلر که برای پروژه‌های هنری و آموزشی، به قلم‌های گوگل که در پروژه‌های واقعیت افزوده خود از قلم‌های هولوگرافیک استفاده می‌کنه، و در آخر از قلم متا که برای هدست‌های واقعیت مجازی. در نهایت قلم‌های لمسی هولوگرافیک با ویژگی‌ها و کاربردهای منحصر به فردش پتانسیل بالایی برای تغییر نحوه کار و یادگیری ما دارند. یه دستگاه پیشرفته است که امکان ترجمه فوری صحبت‌ها و مکالمات به زبان‌های مختلف رو برای کسانی که به کشورهای خارجی سفر یا تو محیط‌های چند زبانه کار می‌کنن فراهم می‌کنه. از ویژگی‌هاش: 1. این هدست‌ها از فناوری‌های پیچیده هوش مصنوعی و پردازش زبان طبیعی استفاده می‌کنن تا مکالمات رو با سرعت و به دقت به زبان مقصد ترجمه کنه. 2. هدست‌های ترجمه پیشرفته قابلیت پشتیبانی از 10 زبان رو دارن و میتونن در مکالمات چند زبانه سریع زبان‌ها رو شناسایی کنند و ترجمه کنند. 3. به میکروفون‌های چندگانه و حسگرهای صوتی پیشرفته که صدا رو با وضوح بالا و بدون نویز ضبط و پردازش می‌کنند مجهزند. 4. ارتباط بیسیم امکان بروزرسانی‌های منظم و دسترسی به جدیدترین داده‌های زبانشناختی رو فراهم می‌کنه. 5. طراحی سبک و ارگونومیک این هدست‌ها آنها رو برای جلسات طولانی یا استفاده در سفرها مناسب می‌کنه. و 6. بعضی از مدل‌های پیشرفته به کاربر اجازه میده تا از دستگاه حتی بدون اتصال به اینترنت استفاده کنه. نحوه عملکردش به این صورته که هنگامی که کاربر با شخص دیگری به زبان خارجی صحبت میکنه، هدست با کمک میکروفون‌های خود صدای ورودی رو دریافت میکنه و اون رو به سیگنال‌های دیجیتال تبدیل میکنه. این سیگنال‌ها توسط الگوریتم‌های پردازش زبان طبیعی و هوش مصنوعی ترجمه میشن و به صورت صوتی به کاربر منتقل میشن. انواع هدست‌های ترجمه: 1. هدست‌های وابسته به تلفن همراه. این مدل‌ها سبک‌تر و کم هزینه‌تر اما به گوشی موبایل نیاز دارن چون از اپلیکیشن‌های ترجمه موبایل استفاده می‌کنن. 2. هدست‌های مستقل. این مدل‌ها معمولاً گرانتر و قدرتمندترند و نیازی به اتصال به تلفن همراه ندارند و به صورت مستقل با اتصال به وای فای یا از طریق حافظه داخلی کار می‌کنند. 3. هدست‌های اختصاصی برای کسب و کار.
دارای ویژگی‌هایی مانند رمزگذاری ارتباط و بین‌سازی برای محیط کار و کنفرانس‌های ویدیویی هستند. و 4. هدست‌های چند کاره. این هدست‌ها علاوه بر ترجمه همزبان، ویژگی‌های دیگه‌ای مثل حذف نویز، پخش موسیقی و کنترل هوشمند هم دارند. از برندهای معروفش مثل گوگل پیکسل بادز که از فناوری ترجمه گوگل ترنسلیت استفاده میکنه و قابلیت ترجمه همزبان رو داره، و دوم مای منو کلیک، این هم مثل گوگل پیکسل باد است. از کاربردهاش میشه به سفر و در گردشگری، کسب و کار بین المللی، آموزش و یادگیری زبان و کمک به افراد با محدودیت‌های زبانی. در نتیجه هدست ترجمه همزبان چند زبانه یکی از فناوری‌های جذاب و نوآورانه است که امکان برقراری ارتباط مؤثر و بدون مانع زبان رو برای کاربران فراهم می‌کنه. یک انتخاب عالی برای مبتدیان و کاربرای غیر حرفه‌ای که به دنبال یک تجربه پرواز آسون و فیلمبرداری با کیفیت بالا هستند. در ادامه به برخی ویژگی‌ها و جزئیات این پرواز می‌پردازم. طراحی و قابلیت هم. وزن این پرواز تنها 135 گرمه و به همین دلیل حمل و نقلش بسیار آسونه. با دست لندینگ و تیک آف و نشستن بر روی دست رو داره که به کاربر این امکان رو میده که به راحتی اون رو کنترل کنه. این پرواز دارای دوربینی با کیفیت 4K و تثبیت کننده تصویره که فیلمبرداری روون و با کیفیت بالا رو امکان پذیر میسازه. از ویژگی‌های راک استدی و هورایزن بالانسینگ بهره میبره که کیفیت و ثبات ویدیو رو تو شرایط متحرک بهبود میبخشه. این پرواز میتونه به مدت تقریبی 18 دقیقه پرواز کنه که به کاربر این امکان رو میده تا حدود 20 پرواز کوتاه انجام بده. این پرواز دارای مقاومت در برابر باد سطح 4 که اون رو برای شرایط باد سبک تا متوسط مناسب میسازه. کاربر میتونه از طریق اپلیکیشن DJI Fly پهپاد رو کنترل کنه که امکان ویژگی‌های پیشرفته تری مثل ردیابی هوشمند سوژه و کویک شات رو فراهم بسازه. این پهپاد از باتری‌های هوشمند استفاده میکنه و شارژ اون از طریق اتصال مستقیم تایپ C یا یک هاب شارژ دو طرفه که میتونه تا 3 باتری رو همزمان شارژ کنه آسونه. DJI Neo به گونه‌ای طراحی شده که استفاده اون برای مبتدیان ساده باشه و تجربه پرواز رو لذت بخش کنه. قیمت این پهپاد از حدود $199 شروع میشه که شامل لوازم جانبی پایه است. امیدوارم این گجت ها شما رو شگفت زده کرده باشن. اگر میخوای همیشه از آخرین و جذابترین تکنولوژی با خبر بشی، کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن. به زودی ویدیوهای جدیدتر و هیجان انگیزتری داریم. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.